خب شب همگی بخیر. یه لحظه من صدا رو چک کنم. خب ببینیم که اینجا رو میذاریم روی لایو چت. خب این از خب یه دونه بورد پلی استیشن 5 اینجا که دستگاه از پشت افتاده و یه ذره پایه های پورت لنش کج شده. اگه ببینم پایه های یه ذره کج شده، ولی خب دست پورت کار میکنه سالم، کاری به این نداریم. این HDMI پورت رو میخوایم با هم تعویض کنیم و این از این قسمت پایینش اینجاش شکسته و یه دونه پنس بردارم. این قسمت اینجا شکسته، همینطور از تو هم شکسته. اینو با هم دیگه تعویض میکنیم. بعدش هم یه دونه کنترلر هست اینجا، اینم دوتا آنالوگ استیکاش. اینا رو تعویضشون میکنم با هال افکت یا TMR و بعدش هم کالیبرشون میکنم. برنامه این شکلیه. فعلا این دسته رو میذارم کنار، با این کاری ندارم و صندلی رو بیارم جلو. یه راست میرم سر اصل مطلب. ببینم که این پورت رو اول بیارم بیرون، بعدشم میریم سراغ دسته. خب پایه اینجوری ایجاد میکنم اینجا و که این بورد رو اینجوری میذارم روش. بذار بریم روی اون دوربین بهتر. این بورد رو اینجوری نگه میدارم. حالا ببینم چجوری میشه وای میسته. در همین آدم کافیه. یه که شیشه میذارم اینجا که حرارت به میزم نخوره مستقیم. خب قلکش یه ذره تمیزش کنم که لنگ نذاره ما رو وسط کن. خب بریم ببینیم که چیکار میکنیم. آها یه سری سوالام نوشته بودین راجع به اینکه بذار برم توی کامنت ها اول اینو یه جوابی بدم تا حالا ببینم کس دیگه هم اضافه میشه. یه مشکلی که هست اینه که من یه تایمی شورت ویدیو زیاد گذاشتم، فکر میکنم هفته ای 3 تا اینا. بعد این شورت ویدیوها رو لینک میکردم به ویدیوهای اصلی، ویدیوهای بلند.
و این باعث شد که انگار ویدیوهای بلند اصلا دیگه خودشون به کسی ساجست نمیشه متاسفانه. و فقط اینجوری شده که الان ویدیو که میذارم این چیزای اینجوری که من متوجه شدم که واسم مینویسین، حتی کسایی هم که سابسکرایب کردن بهشون ویدیوها رو نشون نمیده، نوتیفیکیشن نمیره واسه شون. واسه همین میخوام حتما مطمئن شید که اون زنگوله رو میذارید روی حالت همه یا آل یا نمیدونم حالا به هر زبونی که هست یوتیوبتون بذارین که همه نوتیفیکیشن ها واسه تون بیاد. و تا اگه در توانتون هست، اگه میتونید توصلش رو داریدم، با لایک کردن، کامنت گذاشتن، هر حالتی از ویدیوهای بلند حمایت کنید. کامنتاشو همیشه جواب میدم و اینجوری کمک میکنه که ویدیوهای بلندم ساجست بشه. حالا نمیدونم، من دوباره باید بیام شورت ویدیو درست کنم، لینک کنم یا هر چیز دیگه، ولی بعدیش اینه که الان این شکلی شده دیگه، نمیدونم باید چیکار کنم. حالا کاری به نداره، بریم اول ببینیم این کامنت ها رو من میذارم روی اینکه اول جدیدا رو نشون بده. اول که یه جوری بنویسید که قابل فهم باشه، یعنی اگه یه کلمه ای میبینید چیزه، یه سری کلمه ها رو همون خودشونو بنویسید. بعضی وقتا مثلا یه جوری واسه من مینویسید، من واقعا هر جوری میخونم مثلا منظورتون نمیفهمم، مثلا همین نمیدونم چی باید جواب بدم. اگه کلمه ای دارین استفاده میکنید که حالا بازم مطمئن نیستم اینجوری هم جواب میده یا نه، اگه واسط امکان داره اون کلمه ای که داری مینویسی اگه کلمه لاتینه خودشو بنویس. وقتی میای به فارسی مینویسیش بعضی وقت هست من نمیدونم چی نوشته، یعنی اینقدر وحشتناک میشه داستان. واسه همین مثلا یکی دو بار داشتم میخوندم همیشه بعد اول یه بار بنویسم که منظورت چیه، بعد جواب میدی، بعد دوباره باید بیام بخونم بگم این بود داستان، این شکلی. خب یه کسی نوشته بود که چون اینا رو من خودم کوتاه جواب دادم توی کامنت، ولی خب حالا یه توضیح خیلی کوچیکم میدم اینجا که بازتر بشه داستان. یکی نوشته که سلام، ایکس باکس سری ایکس هم تا بازی میکنه کرش میکنه یا منو پرت میکنه بیرون از بازی، یا نقطه های سبز تو بازی میاد، به نظرت مشکل از چیه؟ خب اول اینکه کلا کنسولای بازی و اگه جایی هستین که گرد و خاک زیاده یا هر چیز دیگه باید همیشه سرویس کنید، خمیر حرارتیشو عوض کنید، چون اینا فیلتر خاک ندارن، خیلی خاک توشون جمع میشه. یه دلیلش اینه که مشکل دماه که میندازه بیرون یا کرش میکنه. بعضی وقتا باگ نرم افزاریه. باگ نرم افزاری یعنی که وقتی نرم افزارت با اون بازی با اون سافتور مشکلی داره که کرش میکنه. توی ویندوز هم هست. یا همین که چیپ اون پروسسور خود ایکس باکست اون مشکل پیدا کرده. ولی معمولا دوتا گزینه اوله، یا مشکل دما داره یا مشکل نرم افزاریه. یکی دیگه نوشته یه مشکلی دارم، نورهای PS5 هم انگار خراب شده، بعضی جاهاش دون های
LED سفید داره از چیه؟ اینو متوجه نمیشم. نویسیم که متوجه نمیشه. اگرم خرابه که میشه تعویضش کرد. موقع ریختن فلاکس هیتر لازمه، همینطورم قلع. خب یه چیز جالبی که الان یوتیوب داره این که خودش با ای آیش 2 جواب و ساجست کرده به من که یکی اینا رو بزنم. یعنی نوشته فلاکس برای روان شدن لحیمکاری کاری هست، هیتر برای گرم کردن و ذوب کردن قلع. حالا اینکه نوشتیم موقع ریختن فلاکس هیتر لازمه، اینو مثلا متوجه نمیشم. خب یا بستگی به کاری که داری میکنی داره دیگه. اگه میخوای میتونی بزنی، اگه نمیخوایم نمیزنی. من اینو حالا یه لایک میکنم، یعنی این که خوندم پیام تو، اینجا جوابشم واسه مینویسم که بستگی به کاری که داری انجام میدی داره. ببین بچه، این یه داستانی که هست، یه بیسیک داره این کار که انجام میدیم. بازگشت و قربانی تصمیم تبریک از میدم. مرسی، دمت گرم بابک. حمایت نمیشه دیگه، حمایت نمیشه. منم دل سرد شدم دیگه، زیاد دنبال یوتیوب و اینا کم میام ویدیو میذارم. آخه ویدیو میذارم مثلا لایو میبینم 20 نفر زده دارن نگاه میکنن، یه دونه لایک خورده، کامنت هم نداره. نمیدونم داستان چی. بعد هم نشون داده نمیشه، همجوری فقط من دارم اینو رو تردمیل میدوام. بستگی به کاری که داری انجام میدی داره. اینو بنویسم اول. خب چرا لیکوید متال میشه؟ اینم نمیدونم یعنی چی. امکانش هست توی توری تهیه کرد واسه ایرپاد. برای من کنده شده، نمیدونم چی کار کنم. توری منظور این روکش های توی ایرپاده. باید ببینیم گیرت میاد یا نه دیگه. بستگی به اون جایی که زندگی میکنی داره. آنلاین نگاه کن. بعضی این ایرپادا بعضی وقتا خراب هم، میتونی خرابا رو ارزون بخری، جایگزین کنی. میکروسکوپی که داری چه برندی هست و از کدوم سایت سفارش دادی؟ برند میکروسکوپ زیاد مهم نیست. مهمترین چیزش اینه که این لنزایی که روش میذارید اینا باید لنزای خوبی باشه. خود بدنه میکروسکوپ اونقدر در کاراییش تاثیر نداره. یعنی داره، نه اینکه نداره، ولی خب مثلا برندهایی که قطعات تعمیرات و اینا میزنن، همه اون برندها مایکروسکوپ هم دارن تولید میکنن. حالا دیگه خود با چه برندی کار کردی، در دسترس هست، در دسترس نیست. مثلا یه مارکایی هست که توی اروپا هن، یه مارکایی توی آمریکا هن، یه مارکایی چینی هن که راحت‌تر توی ایران پیدا میشن. برندش واسه اینه داستانش. ولی لنز خیلی مهمه توی مایکروسکوپ. و مایکروسکوپ هایی که مثلا اینی که من دارم الان هم بالاش دوربین میخوره، هم 2 لنز هم پایین داره. بعد لنزها همه طرف هم عوض میشه، یعنی خود دوربینی که بالا میخوره لنز روش نصب میشه، از پایینم خود پایینش هم باز لنزاش عوض میشه، 5/10 1 اینجوری. چشمیاش هم بازم لنزای مختلف بهش میخوره. خب یه 2 دیگه هم بخونیم و بریم بعدی. من 5 دستگاه داشتم، همه رو ایستاده گذاشتم به جز یکی، پلی استیشن منظورش. دقیقاً اونی که خوابیده بود مایش ریخت و خراب شد. اون یکی 2
2 سال آخ نگفتن. خب ببین این اصلا یه چیز شانسیه، یعنی هیچ آیه از آسمون نیومده که تو اگر ایستاده بذاری خراب میشه، خوابیده بذاری خراب نمیشه. منتها همیشه تجربه و آزمون و خطاه. در حالتی که پلیستیشن لیکوید متالش توی حالت ایستاده استفاده میشه حتما نباید خراب بشه، اما زمانی که مثلا رو پلیستیشن روی میزه، خیلی هم گرم شده، داری بازی میکنی حالت ایستاده، پات میخوره به میز تکون میخوره یا هر اتفاق دیگه ای توی روشن بودن، این تکون باعث میشه اون لیکوید متال راحت تر میاد بیرون. ولی زمانی که خوابیده دستگاه بازم این اتفاق واسش میفته، منتها چون فلت هست لیکوید متال، ببین این وقتی که اینطوریه توی دستگاه، این ضربه بخوره، میبینی الان این همش اینقدرش بیرون اومده از دو طرف، این دستگاهیه که خوابیده بوده. زمانی که ایستاده است دستگاه از یه طرف لیکوید متال به معمولا میزنه بیرون. در هر دو صورت این اتفاق میفته واسش، یعنی ولی بستگی به این داره که زمانی که روشن ضربه میخوره یا نه، و دستگاهی که گرمه، مثلا 5 ساعت بازی کردی یهو دستگاه رو خاموش میکنی میزنی زیر بغل میری توی اتاق دیگه، توی این جابجا شدنه باعث میشه که این اتفاق واسش میفته. معمولا همینجوری حالت عادی استفاده کنی به این راحتی لیکوید متال پخش نمیشه بیرون. ولی در هر صورت مشکل طراحی اینا، این پدا گرم میشن، این زخامتشون یعنی اینجوری صاف میشن، این لیکوید متال راحت تر ازش میاد بیرون از این اطراف. توی حالت خوابیده میگم از همه اطراف میاد بیرون، توی حالت ایستاده از یه طرف. آره ولی خب اینجوری هم نیست که هر پلی استیشنی که ایستاده خراب میشه یا هر پلی استیشنی که حالت خوابیده استفاده میشه خراب نمیشه. یا حالا تو هم شانست بوده دیگه. من الان این مشکل رو با پایه‌های HDMI پلیستیشن 5 دارم. پایه‌ها بر اثر ضربه کنده شده. میکروسکوپ ندارم، بدون میکروسکوپ با سیم جامپر پایه درست کردم ولی جواب نداد. یه فلکس مسیر HDMI سفارش دادم. حالا فلکس مسیر HDMI واسه یکی دوتا پایه استفاده نمیشه، ولی حالا میکروسکوپ نداری شاید کارتو سریعتر کنه. معمولا اون فلکس ها به خاطر اینه که اگه تمام مثلا بیش 70% پایه ها کنده شده دیگه، دونه دونه نمیخوای جامپر واسه شون بذاری. از چه روغن فلکسی استفاده میکنی؟ دمای هیتر رو روی چند میذاری. دمای هیتر بستگی به دست شما داره، اینه که چجوری با کار میکنی. شما میتونی یه دونه پورت رو با 400 درجه در بیاری، با 360 درجه در بیاری، با 380 درجه هم در بیاری، با 450 درجه هم میتونی در بیاری. ولی خب پورتی که توش پلاستیک استفاده شده یه ذره به اون سری هیترت هم بستگی داره. پورتی که پلاستیکیه اگه بتونی با دمای پایین تری کار کنی به خرابیش کمتره، ولی خب فقط به حرکت دستت بستگی داره، یعنی میتونی با 450 هم سریعتر این کار رو انجام بدی، 380 داره مثلا یه ذره بیشتر طول میکشه. فرقاش تو اینه. ولی همیشه این یه تجربیه، هیچ قانونی وجود نه، مثلا ریاضی نیست بگی 2 به اضافه 2 میشه 4. این کاملا یعنی 100% تجربیه. و اینکه مارک هیترت هم بستگی داره. یه هیتری هست میذاریش رو 380 درجه، خروجیش مثلا 350 درجه است یا مثلا 400 درجه است. این قانون وجود نداره واسه این کار اینجوری که بگی 400 درجه تمام. اینجوری بیشتر تجربیه. از چه فلکسی استفاده میکنی؟ ببین من بخوام دروغ بهت نگم، اینجا بکنم بیشتر از 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا، اینجا 6 تا 7 تا 7 تا 2 تا دیگه هم اینجا. هر کاری که انجام میدی بالاخره یه تجربه ایه دیگه. مثلا یه وقت با این فلکس کار میکنی روی یه پورت یا یه دونه قسمت میخوای سیم کشی کنی، یه فلکسی هستش که توی دمای بالا میسوزه، سیاه میشه،
کارتو سخت میکنه، خب از اون استفاده نمیکنی. یه وقت داری مثلا فلاکست سیاه بشه واسه مهم نیست، تمیز شدنش واسه مهمه که اونجا از یه فلاکس دیگه استفاده میکنی. یه وقت میخوای فلاکس دود نکنه، از یه فلاکس استفاده میکنی. یه وقت میخوای فلاکست مثلا بوی بد نده، میای از یه مدل استفاده میکنی. در حالت کلی فلاکسی خوبه که توی دمای بالا سیاه نشه، نسوزه، اینجوری تیکه تیکه نشه، بوی بدی نداشته باشه، زیاد دود نکنه. و معمولا فلاکس های نانو، حالا همه مارکا دارن، نانوها تجربه من بهتر جواب داده تا الان. سفت هم هستن ولی خب یه ذره سخت‌تر از فلاکس های نرم تمیز میشن، اینا که آبکی ترن. بعد بستگی به باد هیترت هم داره. اگه مثلا باد هیترت خیلی زیاده، فلاکسی که سفت‌تره کمتر پخش میشه رو کل بورد. وقتی فلاکست یه مایعیه که خیلی مثلا رقیقه، بادو که میگیری روی بورد، این فلاکس تمام همه جا پخش میشه، اونجایی که داری کار میکنی خشک میشه، اذیتت میکنه. قسمتی که سیم باتری دسته بهش وصل میشه کلا کنده شده، قابل تعمیره. بله همه چی قابل تعمیره، مگر اینکه نیرزه یا قطعات موجود نباشه. ولی در حالت کلی معمولا همه چیز تقریبا قابل تعمیر. حالا همه هم که نه، ولی خب در اکثر موارد همه چی قابل تعمیر. و خب بس دیگه فعلا، بریم ببینیم که چه خبره. خب این پورتو من میذارم اینجا. ببین مثلا من الان میخوام این پورتو در بیارم، دما رو میذارم رو 450 درجه، ولی این دلیل نمیشه که تو هم دقیقا بذاری روی 450 درجه بهت جواب کاری که من میکنم و بده. واسه همین باید اول روی دستگاه های خراب تست کنی، دستگاه های آسیب از قبل آسیب دیده، چی میگن، دستگاه خراب دیگه، بوردهای خراب. 4-5 تا پورت که در بیاری، اون وقت دیگه دستت میاد که باید چیکار کنی. خب بریم اینجا، اینو میذاریم اینجا، اینو کج میکنیم این قسمت. بعد دمای هیتر یه داستان دیگه هم که هست، اینه که به ضخامت برد هم بستگی داره. این بردهای ضخیم‌تر معمولا باید با دماهای بالاتری کار کنید. خب تا هم گرمه، این قلعه ها رو خالی میکنم. این هم هست. خب بریم این رو ببینیم چیکار کرد. بعد از این کار ما پورت رو در آوردیم، حالا میریم یه ذره اینجا رو تمیز میکنیم.
تیغ رو بر میداریم، این قسمت ها رو تمیز میکنیم. خب بریم ببینیم که این طرف دستگاه چه خبره. خب میایم اینجا یه فلاکس میریزیم. ببین مثلا این یه فلاکس سفته، میبینی نسبت به بقیه فلاکس ها و خیلی هم شفافه. خب حالا کاری که میکنیم این قلع رو تمیز میکنیم. در این قسمت خب میبینید این فلاکس مثلا دمای اووی من الان 450 نمیسوزه به این سرعت. واسه همین اینجا اونجوری سیاه نمیشه، من راحت میبینم دارم چیکار میکنم، بعدش هم ببینید راحت تمیز میشه. این از ویژگی های یه فلاکس مثلا واسه این کاره. میبینید سریع تمیز میشه. حالا مثلا فلاکس های دیگه بذار مثلا اینو واسه تست کنم. بریم مثلا این یه فلاکس دیگه با همون 400 درجه. اول اینکه دودو ببین، بعد یه ذره که میکشی اینجا رو تمیز میکنم. میبینی چقدر دود میکنه اینجا، هنوز ببین تمام این دود هنوزم داره میره بالا. این فلاکسی که سریع میسوزه و سیاه میکنه. میبینی این شروع میشه سوختن، یه حالت اینجوری. سریع هم تمیز میشه. ولی اگه اون دودی که میاد تو صورتت نیاز به فیلتر داری. خب اینجا یه ذره این سوراخ رو بازتر کنیم که پورت جدید بشینیم تو. خب پورت جدید رو که میخوایم بذاریم اول نوک قلبمون رو کاملا تمیز میکنیم. یه نوک قلع کاملا تمیز این شکلی فوکوس نمیکنیم. خب نمیکنیم، این شکلی تمیز. بعد دوباره یه مقدار فلاکس میزنیم اینجا. میایم یه ذره قلع کاری میکنیم.
اینجا رو این شکلی پر میکنیم. بعد از اون یه دونه پورت برمیداریم جدید و این پورت رو میذاریم اینجا، پایه‌هاشو یه ذره قلم میزنیم به این صورت. همینقدر کافی. بعدش پورت رو میذاریم اینجا، ببینیم اگه جا بشه. آره. خب. پورت رو میذاریم اینجا به این صورت. خوبه. بعد سریع هویه رو باریکش رو نصب میکنیم، اینو این مثلا میذاریم 360. میگیریم اینجا اول، از ببینم یکی این پایه ها فکرم کجه. خب اوکی. اوکی. هم هویه میزنمشون ببینید. خب اول میایم اینجا در فلکس میریزیم، این طرف هم همینطور. بعد شروع میکنیم پایه ها رو محکم کردن در ابتدا. بذار اینجا رو گرم میکنیم. بعدش هم این طرف. بعد یه ذره باد گرم رو میگیرم که این قلب قشنگ بره این تو.
ببین حرارت رو من روی پورت نمیگیرم و حرارت رو میگیرم روی خود برد که برد گرم بشه. جوش اصلیمو با همون حویه میزنم. حالا میریم که پایه ها رو دونه دونه لحیم کنیم. میتونید هم همه رو با هم یه هوی لحیم کنید. من دوست دارم همشون یه شکل باشن، دونه دونه میزنم، حس خوبی بمید. میگم هیچ قانونی 100% واسه کار کردن وجود نداره. باید ببینی خود دوست داری چی کار کنی. این سری قانون هم هست، نه اینکه دیگه کلا جنگل باشه. مثلا این پورت رو دمای 200 درجه نمیتونی در بیاری دیگه. بالاخره یه سری میگم بیسیک هم هست. خب ببینیم چیکار میکنیم اینجا. خدا نکنه دوتا پایه اینجوری به چسب بدم. اینو ما میخوایم از سیم قندکش استفاده نکنیم دیگه. بلیدش
چقدر تاریکه. اینو من بذارم اینجا. اینم حالا شد. حالا دیگه میبینید. ای بابا. ای بابا ای بابا. این دوتا دوباره. ای ای ای. همونی که هویتتون نمیگیره یه ذره قلب بزن به این سیم قلبکشت اینجوری، بعد میگیره. داستانی شد. مشکل میدونم از چیه، ولی خب یه ذره تنبلم. هر هویه‌ای رو یه کاری ساختن دیگه. یه
چیزی که نوشتی و رضا من اصلا نمیتونم بخونم. یه جور دیگه ای بنویس. ایردات چی؟ ها، علی جان. علی کیه؟ ایرادات آیسیا رو از کجا میشه فهمید؟ بستگی داره به اینکه چه آیسیه. آیسیه که مسیر شورت، آیسیه که خودش خرابه، یه آیسی گرم حرارت داره، از حرارتش میشه فهمید. مثلا قبل از اینکه دستگاه روشن شه نباید داغ شه. یه آیسی هستش که خازنای دورش رو چک میکنی میبینی شورت، میفهمی آیسی خرابه. بستگی به دستگاهش داره. بگو رو چه دستگاهی داری کار میکنی، شاید بهتر بتونم کمکت کنم. خب این پایه ها شلن، قلش نگرفته. اینو اومدم اینجا تمیز کردم، ذره قلش کم شد. خب دست من جا نمیشه اینجوری، اینجا سخت. بهتر شد. میبینی دقیقا هر هویه ای رو واسه یه کاری ساختن. از یه هویه نمیشه انتظار همه کار داشت. حالا باز اینا خوبه، راحت در میاد. اون یکی رو میذاری راحت تر. منم که انقدر تیک دارم که همه اینا باید یه شکل باشن که ولش کنی، کشش ندیم. یعنی تا فردا صبح میبینی من رو هم یه تیک فوکوسم. خب
بچه ویدیو رو لایک کنید همین الان. دمتون گرم. خب بعد از اینکه پایه‌هات رو غل زدی، کاری که من میکنم معمولا اینه که میام یه بار تمام پایه ها رو با هیتر شروع میکنم گرم کردن و محکم کردن. یعنی که نوک اوریم رو کامل تمیز میکنم، بعد میام اینجا حرارت رو میگیرم، حدسم میزنم با باد کم که فقط گرم شه. با باد کم اینجا نگه میداریم. این سه تا پایه‌ای که بغل این خازن هست، اینا همیشه توی حرارت‌های بالا شل میشن. اینا رو همیشه غل بزنید زیاد، خوب پایه محکم باشه. خب این هم از یه ذره ببین چی بگم، حساس. این مثلا الان این شبیه این نیست رو مخم. این چی میگم؟ و همه اینجوری نیستم، ولی واسه من زیبا بودن کارم مهم. همه چی خوشگل در بیاد. حالا خوشگل. خب حالا دوباره شستشو. من از این زیر بیار دارم که این تکون میخوره دیگه. یعنی نامتعادل ترین برد همینه، یعنی هیچ جا وای نمیسی.
هر ورش میکنی یه ور دیگهش کج می‌کنی. یه دو بردمون رو اینجوری پورتمون رو نگاه میکنیم، لذت میبریم از زیباییش. پایه ها رو اوکی. بله بعدش یه دستمال من میذارم اینجا، اینم اینطوری کج میذارم، نمیذاره تمیزکاری کنیم. نور اینجا رو هم کم کنیم. خیلی مهمه که اگه میخوای چسب یووی بزنی اینجا رو خیلی باید خوب تمیز کنی، وگرنه چسبت نمیچسب. این هم هست. حالا بریم یه ذره چسب یووی بزنیم این پایه ها. اینو میذاریم اینجا این شکلی تمیز. باقیش هم پاک میکنیم قبل از اینکه خشک بشه. خب این شد از این کار.
حالا برمیگردیم پشت برد. قلعه نهایی این 4 تا پایه آخرش هم میزنیم و میریم سراغ کنترلر. اینجا این میبینید هر چقدر اون طرف رو گرم کنید قلب بزنید قلب نمیرسه کامل این تور رو پر نمیکنه، واسه همین از هر دو طرف باید قلبتون رو بزنید و با حرارت. اینجا هم دوباره فلاکس و یه ذره اول قلب میزنم. اینجا همینطور. اون طرف هم به همین صورت و اینم پای آخر. بعد دوباره حرارت رو میگیرم. اینم از این. نه از 4 تا پایه. اطراف همه رو یه چک میکنم، همه چیز اوکی و تمام. این هم شد از یه پورت سالم و تمیز با چسب یوری، پایه ها محکم. تمام شد. خب اینو میذاریم کنار فعلا. زرمش کجا؟ زرم اینجا. تا بعد. حالا میریم
هر وقت کنترلرم این چیزش هم بچسبونم. خب یه دقیقه من میزم و اینجا پرمایه تمیز کنم. خب این هم از این قسم. حالا دسته کو اینجا بریم که با همین دسته رو حالا درست کنیم. اول اینکه میخوای بازش کنی اینجاها به این صورت اینو میکشی بیرون، بعدش هم این طرف اینجوری بلند میکنی. اینو میاری بالا اول این صورت، بعد از اون اینو این L1 و R1 یه چیز پلاستیکی میندازی پشتش میاریش بیرون. اینم به همون صورت. حالا اینا رو که باز کردی 4 تا پیچ داری، 2 تاش زیر همین دکمه های L1 و R1 اینجا، یکی دیگه هم این و بعد 2 تا پیچ هم اینجا داری. این یکیش، اینم یکی دیگه. خب این دوتا رو که باز کردی بعدش چیکار میکنی؟ دستت از اینجا یه ذره باز میکنی، این تا اینجاش باز میشه راحت. بعد اینو که نگه داشتی میای اینو اینجوری قفلشو باز میکنی، اون سمت هم به همون صورت میکشی اینو بالا، این قفلشو باز میکنی. خب این دوتا که باز شد، این دوتا اینجوری دسته رو نگه میداری، میکشیش بالا، اینجوری میاد بیرون. بعد میای پشت، باتری اینجوری میگیری دستت، باتری رو خارج میکنی. یه پیچ دیگه اینجا داری، اینو باز میکنی، این قاب باتریت میاد بیرون با این میکروفون. حالا اینجا از بالا 4 تا کابل داریم، زرد، سبز، مشکی، قرمز. اگرم گم کردی حواست نبود حالا یادت رفت یا هر چیزی، یه دقیقه صبر کن. اینم که ببین اینجا رو میبینی، اینجا نوشته وای، اولی وای که همون زرد، یلو میشه اولی، دومی رو ننوشته که میدونی زرد و سبز باید اینجا باشه، اینجا هم که میشه مشکی قرمز، اینجا نوشته آر، پس میدونی قرمزت پایین. خب
کاری هم که میکنی چیه؟ اینو کابل تو نگه میداری، یه ذره گرم میکنی، اینا در میاد. فقط حواست باشه که بدنه دستت پلاستیکیه، نسوزونیش. خب این از این. بعد میری این طرف. خب 4 تا کابلا رو که باز کردی، این کابل ترک پد بالا رو باز میکنی، این بغلا، یه دونه اینجا. بعد این دوتا رو از این ور فشار میدی که این برد اینجوری بیاد بالا. این شکلی. این اسپیکرت هم چسبیه، میتونی همون اول در بیاری، فقط اینجا پایه هاشو حواست باشه که به این دوتا میخوره، همونجوری بذاریشون توی دستگاه. خب حالا چیکار میکنیم؟ اینجا دوباره به همون روش قل کشی میکنیم. یعنی چی؟ یعنی اینجا رو گرم میکنی، دونه دونه قلع این پایه ها رو میکشی بیرون. واه، تمیزش میکنی اینو موشک میشه. نگاه کن، کلی بازی. این طرف هم
لازم هم نیست همه رو با قل کشت بکشی، میتونی در یه حدی خالیش کنی. بعدش اینجا برد تو میذاری روی یه دونه، بستگی داره چی داری، یه هولدری یه چیزی، برد تو اینجوری نگه میداری. خب بعد از پشت حرارت رو میگیری، میاری بیرون. خب بزنم فوتش کردم خونش. خب حالا اینجا که نگاه کنی میبینی که تقریبا پایا تمیزه. اون یه ذره هم که باقی مونده رو دیگه میای با سیم مرکش، هویه مناسب، بقیهش رو خالی میکنی. مثلا اینا اکثرا خالی هن دیگه، فقط یه ذره اینجا با این یه ذره تموم. اون طرف هم همینجوری، اینا اکثرا خالی هن. یه ذره این، یه ذره این یکی خالی، یه ذره گوشه اینه و تموم شد. حالا دوتا حال افکت میخوایم. هم حال افکت های ما این شکلی. بذار پایش رو صاف کنم. خب این است. اینو از این پشت اینجوری میذاریم این تو، فشار میدیم، پایا از این ور میزنن بیرون.
این طرف هم همینطور. خب به این صورت هر دوتا رو که گذاشتیم تو، اینجوری پایه از این ور همه زدن بیرون، چون بعضی وقتا فشار میدین پایه کج میشه از این ور نمیاد بیرون. حواستون باشه که همه رو چک کنید، همه که صاف اومدن از این ور بیرون شروع میکنید غلط زدن. غلط زدن هم که دیگه بلدین دیگه، این گرم میکنی از این گوشه قلم میزنی اینطور. بعدش هم میریم اون طرف. این غلط زدیم. خب نمازی همه رو که غلط زدی، بعدش هم دیگه تمیزش میکنی و میریم واسه کالیبره کردنش. خب ببینیم چه شکلی شد. برس سفت تر میخوام که اینو قشنگ تمیز کنم.
خب حالا واسه کالیبره کردن باید باتری تو وصل کنی حتما. این صورت بعد من اینجا میرم روی حالت استودیو مود، از اینجا میام اینو باز میکنم. یه دقیقه به من وقت بدین. خب اینو بیارم بذارم این وسط این شکل. حالا خب ببین اینجا زمانی که اومدی این قسمت، یعنی این یه سایتیه که روی گیت هاب دوال شوک خط تیره tools.github.io گوگل هم کنید واسه کالیبره کردن درجا واسه تون میاره. خب وقتی که به اینجا رسیدین روی کروم این سایت رو باز کردین، باتریتون وصله، با یو اس بی این کنترلر رو وصل میکنید. خب ببین چراغش نارنجی میشه اینجا. حالا زمانی که اینجا میزنید واسه کانکت شدن یه پاپ آپ باز میشه روی کرومتون که کنترلرتون انتخاب میکنید. بعد میاید این قسمت، توی این قسمت که اومدیم ببین اینو میبینی. خب این هم از اینجا این دوتا داره میچرخه. این هم از این. ما اینجا چی داریم؟ یه حالتیه که زمانی که شما اینو میزنید آها ببین این قسمت گزینه سوم، حالا این آلمانیه ولی خب سومی اینه که فاین تیون میکنی. فاین تیون که میکنی الان ببین من با اینو بذارم توی بدنش که این دکمه های بالا پایین کار کنه، ولی فاین تیون اینو که هستی این شکلی الان باید چیزو پس بذارمشون تو که بتونم اینو نشون. یه دقیقه ببندیمش دیگه، صبر کن. این کله های قلمبیش هم میخواستم عوض کنم. کجاه؟ حالا پیدا نمی کنم فعلا، بذار با همینا. حالا ما کاری به این کابل ها و اینا نداریم، اینا رو بعدا لحیم میکنیم. فقط میخوام بهتون نشون بدم که اینو چجوری در حالت فاین تیون بتونی کالیبره کنیم. پیچش هم ببندم.
وایس این تو اول. خب اینم از باتری. خب ببین فاین تیون رو میای اینو میبینی الان. خب با این دکمه های این بغل این جهت ها، مثلا الان داره این بالا میلرزه، شروع میکنی ضربه زدن به پایین، نگه میداری این میاد این وسط. الان مثلا یه ذره به این سمت راسته، میای چپ صفر میشه. بعد زمانی که این کار انجام دادی یه ذره باید اینو بچرخونی ببینی وسط وای میسه یا نه. میبینی؟ خب حالا وسطه. حالا پایین ترین نقطت باید این بشه، زمانی که پایین نگه میداری این آبی میشه، اینو باید برسونی به 1 یا 999. از بالا هم ببین الان -1. خب پس وقتی که اینجا به 1 نرسیده اینو پایین نگه میداری، شروع میکنی پایین زدن اینجوری. $980. خب ببین 1 -1 میری این سمت، مثلا 960. این سمت میری، این طرف هم همینطور. هر جا کم و زیاده دیگه با خب ببین الان درست شد. میبینی؟ خب یه ذره ببین هنوز میلرزه رو به پایین، دوباره یه دونه میزنی بالا دوباره باش کار میکنی. خب این از این. حالا میری این یکی، ببین دور اونوری آبی شد این یکی. خب الان ببین مشکل اینه که اینو بعد بیاری میزنی راست میاد وسط، حالا میاریش پایین. خب هنوز بازی میکنه. خب این از این. یه ذره بالا. خب این چون تو هم نیست دقیق. خب حالا این شد واسه اینی که اینو بیاری وسط. این تب اول. تب دوم واسه چرخششه. یعنی میبینی الان این تا پایین نیست، میبینی از بالا خطا داری میای بیرون ولی از قسمت پایین اینجاها نمیرسه به پایین. توی این حالت چجوریه؟ استیکتو میاری پایین، شروع میکنی جهت پایین رو مثلا میدی این برسه به 980 991. حالا ببین اینو داری. حالا این ورم همینطور میری به اون ور که برسی 960 970 981. این طرفم ولی سعی کنید پیچا رو ببندید توی مرحله آخر این کار رو بکنید. خب حالا اینجا دیگه اینو پر میکنی دیگه، با اینا بازی میکنی تا اینو کامل پر کنه. بازم مثلا میاری پایین 930 980 این شکلی. یه این هم هست. حالا میری این ور، اینجا هم ببین مثلا این ور که میری نمیرسه به ته، میبینی؟ خب حالا به خاطر این هم هست که من این پیچ پشتش شله، ولی اینجوری باید پر کنه تهش برسیم مثلا به چه میدونم 4% خطا، 5%، 3 بین 3
تا 5 تا 10 هم بعضی وقتا دیگه حالتهای بعدش اوکی. آره ولی ببین اینجا خودت هم خودش واسه نوشته مثلا بین 7 تا 9%. میبینیم حالا ما اینو کردیم 8 و نیم، اینم خطاش 9%. ولی وقتی که پیچاتو نبستی ببین این مثلا میبینی نمیرسه به پایین، ولی من از پشت که فشار میدم این چون به خاطر اینکه شله این استیک هنوز تمام دستگاه باز. این هم از این. خب تموم شد. پس سوال هر چیزی داشتیم واسه هم بنویسیم. لایک کنید ویدیو رو حتما. من یه ذره متاسفانه نسبت به این یوتیوب دل سرد شدم، به خاطر اینکه میگم یه تایمی اومدم شورت ویدیو گذاشتم زیاد و این باعث شد که دیگه ویدیوهای بلند و لایو و اینا به هیچکی نمایش داده نمیشه. پس اگه به درتون میخوره، اگه دوست دارین نگاه میکنید کانالو، حمایت کنید که منم انرژی بگیرم، با انرژی بیشتر بتونیم ببریم جلو همه چی رو با هم. و سوالی هر چیزی هم باشه کمکی از دستم بر بیاد کمکتون میکنم حتما. پس اگه سوالی چیزی هم دارین که میبینید توی کامنت و اینا اوکی نیست نمیتونید بنویسین یا هر چیزی، اینستاگرام هم هست اونجا هم میتونید باسم پیام بذارین، اونا رو هم میخونم. و همین، شبتون خوش، تنتون سالم و تا ویدیوی بعد.